شخصیت علمی و فرهنگی مردم ما و شما همتون جناب استاد نظری سرمعلم رئیس مولانا و همه شما مهمانان متنفذین مادران و پدران، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نخست از همه تبریک عرض می‌نمایم افتتاح کودکستان میلچی در حقیقت افتتاح مهمترین نقطه از زندگی فرزندان جامعه است. در خدمت مدرس رضا نظری و همه شما حضاران محترم، به خصوص خدمت همه والدینی که اینجا حضور دارند و خدمت همه نونهالان تبریک عرض می‌کنم. تشکر می‌نمایم از مدیر مسئول و آگاه و مبتکر جناب استاد رضا نظری که کودکستان ایجاد کردند. ما شما یقین داریم که افتتاح مراکز علمی آموزشی فرهنگی و کودکستان و مصارف هنگفت نیاز دارد، خصوصا کودکستان. بعض از چیزهایی هست که اون نیاز به مصرف ندارد، اما کودکستان نیاز به سرمایه گذاری دارد، نیاز به مصرف دارد. من چند روز پیش اینجا آمده بودم، تمامی از این صنف‌های آموزشی رو دیدم. مصارفی که اینجا صورت گرفته، وسایل آموزشی و وسایل بازی و وسایل پارک تفریحی که از طریق مدیر کودکستان میلچی خریداری و تهیه شده تا فرزندان و اون نونهالانی که در اینجا ثبت نام مونه اونا استفاده کنند خیلی زیاد هست. یعنی یک مرکز هست، کودکستان هست، از لحاظ امکانات چیزی را کمبود نداره. در قسمت استاد سوال کردم، چند نفر استاد داره، استادای مسلکی هست. این واقعا جای تقدیر است که یک مسئول یک نهاد بر علاوه موضوعات مادی در ارتباط با کیفیت از این مرکز، یعنی این مرکز آموزشی و این کودکستان از هر لحاظ با کیفیت است، هم دارای امکانات، تجهیزات و وسایل کافی هست و هم دارای استادان با تجربه و مسلکی هست. من چند پیش اما یک دوستای فرهنگی جمجمعات هست صحبت میکردیم در ارتباط با شرایط کویت. شرایط در کویت برای تحصیل، تعلیم، یادگیری واقعا شرایط فراوان است. در همه گله ها، در همه کوچه ها، در همه جای ها مکتب داریم، لیسه داریم، مراکز ورزشی داریم، مراکز فرهنگی داریم، هیچ چیز کم نیست. این هر کسی که بخواهد از صبح وقت 12 بجه شب دروازه مکاتب، دروازه مراکز ورزشی، دارالقرآن همه باز است. تنها چیزی که ما از پارسال به این طرف متوجه بودیم و هستیم و مشمک هم داریم، اون نبودی مرکزی به نام کودکستان است. مرکزی که واقعا سرنوشت‌ساز برای اطفال‌ها تا زمانی که کودکستان نباشد، اگر فرزندای اون جامعه در مکتب کنه، در مکتب موفق نیست. مثل از این که اگر ما شما در مثل این سال بریم در یک شهر جدید، اگر بخوایم چیز خریداری کنیم یا اگر بخوایم چیز معلومات بسازیم، هم با وقت زیاد کار داریم، هم با یک کسی که همکار باشد. مکتب این چیز است. اون کسایی که بعد از سنی 6 و 7 مستقیما داخل مکتب باشن، اونا بدون آمادگی هست. اما اون کسی که در یک شهر بود، همین شهر بزرگ بشه، او از تمام نقاط از شهر معلومات. این کودکستان این چیز هست. شاگردایی که یا اطفالایی که از سن 3 سالگی، 4 سالگی، 5 سالگی متوجه هستند. خب اینا باید در کودکستان از کودکستان چیزا یاد میگیرن. اونا باید با یک آمادگی کامل وارد مکتب بشن. زمانی که باید آمادگی داخل مکتب شد،
یقینا که میتونه از محیط مکتب استفاده عظیمی ببره. وقت نیست ما صحبت خودم اینجا خاتمه بدیم. یک بار دیگر کلکسان میچی در برای مدیر صاحب از این مرکز و برای همه شما حضران تبلیغ از نماییم و تشکر کنم از مدیر از این مرکز که خدمت داده، از برای والدین و برای از این مردم شرکت انجام داده.